دوستا و قمای گل سلام. امروز میخوایم یک لایت نوت والا کست یک ریزه ویدیو جور کنیم. بعض دوستا شکایت نه که ویدیو از من نرمالی دور دراز است. امروز کست میخوایم درباره اینزی دو چیز کست دو دونه مختلف اقسام توت که اینجا است. درباره از نکست یک لایت نوت والا کست برایشم جور کنم. میدونم یک ریزه معلوماتی میشه شنید شما برایشم یک ریزه نوتم جور کنم که میخوایم درباره از کست گپ دیم. دیگه دوستا بوری اول بگم که مطلب هیر ما چیز میخوایم شما رو نشون میدم. دیگه شما نیر که میگن نی یک دانه تود است نه بس بنین تود که تو کنی شاخلاش نینجر کست وشنن این شاخلار کست کلو آوا کلو مخورد دیگه شما اینجام کست تای نه خوش میکنن ارچ خزی کٹم شد ایر کست آو مخورد ای جاوید که اید نمیشت کٹش نه دیگه نیست شما ساعتی شرم کست میگن نیم کست قطعیون مقص کٹاوت این این ولی زمین شما میگن اون طرفی چیزا کست پنجره ما کست شما نشو اونش کست شما میگن یک دن این که ما دست نمیزنم اینیش دیگه اون تو خونون قص قطعی منده چرکی اونار کست آو کلو مخورد دیگه ایر کٹش دوید نمیشت کستار چیم که کٹام شد در نظر از می توت کست کلو شیرین است بازم خاطر کست انسکتس هم خوش داره آوام کست کلو خوش داره باز آوا بخالم خبرم شده جای زیره بازم کامل کٹام شد درگاه مخورد بازیش کٹش دوید نمیشت بازی تو در ما چرکی خوش دارم کلو چرکی یادگاری کویته مود خانه ده کویته داشتی بازم خاطر ما زیاله تو در کسته هشتن بازی تو چیز سی تو خار نداره اصلا اهم گاو بازی خوش شیرین ای خار نداره بازی یک تو دیگه است که مو تو دی سیاه مگه یا مخ تو دی سیاه خو زواله تو دم کسته میتن تو سیاه داشته باشه لیکن این تو کسته ایر بلک بری که انگلیزا میگه بازی کسته تو خیلی خار داره خود کسته این ما تر نزدیکش بریم یعنی کستن تر خارجی کست بسیار تیز خار داره و دیوم کسته کست بسیار تیز کٹام شه دیگه شما وش کنین یعنی که اینجا ماده دیر مانه میخواستم اینج کسته کٹش نه لیکن امزو که اینی خود اینج کٹش داشت خز ما کٹایی میکردم گردش نه یعنی سیستم کده یعنی طرفم کسته ماده کل کلان اینجام کسته ماش مور نشودم گراش یا خوارشی ناس اینا بیسیکلی یک هی درخت است تو خیلی ناشن تر گل کده یک گلوک کسته در امید اینجام کسته ماش مور نشودم تو خمو کسته فول پیلاو کده خود تام جا ایرما کٹنم منتینم پرتاونم لیکن کسته همادری یعنی تو خنا وسته چه خز مکم خار داره ولی گل کده یه دیگه مثال کلو باز اول خمایم خوش نبودم لیکن یال ما خاطر از خوش استم چرکی تو دما میخوایم کٹش نه درخت جور شد لیکن از خاطری آوا بزرگ کٹش تو نمیشت باز اینچ کسته یعنی که خارتو والا است که ما اینج نمیخواست می کٹش نه این دیگه اینج خود چی ماده کش شده باز این که پیلاو شده باز از خاطر خار از کسته راو نمخره باز خاطر خارا کی داره باز اونو کسته چیکار شد که اونور کسته محفوظ جور کرده فاینال کسته ما این طرف از لایت نوت که میخواستم دوباره از قچمو گپ دیم که کسته ما اینجا برایشم نوت کردم دیگه ما میخواستم یک شعر بگم از صاحب تبریزی دیگه او دوباره خار چرا که ما تو کدوم یعنی یم تو ده وم تو ده یک خار نداره لیکن یک خار داره اوی کی خار نداشت تو کسته اید کٹر نمیشد لیکن اینجا که یعنی پالوش یعنی خارتو والا که آماده این خارتو والا کسته یک حفاظت بده و زمزو خاطر وقتی که در مناسبت مزو باز دوستا کسته مطلب ما ولی دوستا چیز که ولی فیسبوک بعض وقت ما زیاد میگن مردم کسته زیالا شعر نم زیالا شعر یعنی شعر کسته تیم که دو نفر قدیگ دی خو دوستا باشه یا نزدیکا همکار گو کسسته که منیخ کی جنگ نه ولی فیسبوک کی شکایت که میخوای کنه دل خالی کنه و زینی شعر صاحب تبریزی کسته ولکاینن زوالمگه من از رویدن خار سر دیوار دانستم که ناکس کس نمیگردد از این بالا نشینی ها من از افتادن سوسن نگرنگ گوله من از افتادن سوسن بروی خاک دانستم که کس ناکس نمیگردد از این افتان و خیزان ها بس من اینجا خاطر ازی میگم که لایت نوت گفتم که تو کو منی ازی مردم هر تیم که میخوای گو کس رو بگه یاری کسته چیز است ناکس است و میگه یاری خار است وی سر دیوار گور کرد بس لیکن اینج که ما این درخت تون میگم یاری نیم تو ده و نوم تو ده اینی توت که خار داره تو هم گل کده امر میوه میده همونوی که ما اور میخوایم تو دی یادگار است کویت است که درو میخوای چیزش نه
لیکن او در کٹیتم شورم کسته حفاظت چه ده بس خارم گو فالتو چیز نیه باید تو کسته کم خارم داشته باشی شعری سعی تبریزی از حقیقت که زیاد ایموشنل اکسپریشن است نمز خاطری میگم من از روی دن خار سر دیوار دانستم که ناکس کس نمیگردد از این بالا نشینه اینی خار بیچاره اینی تودم است بیچاره ام خار دارم گل داره وش نه تو نیم گل اینی گل این واش مون نیزی کرد اینی ام گل کده که میوه میده ام کست خار داره لیکن ام تروینزو گل شینی ام از ترویزی گل ام میوه میده ام خار شکسته اونو دیگر که بیخار است اور کسته چیزانه اور میفوزه پس او خزم ناکس نیسته صرف یک مزاق بود دوستا کسته ما میخواستم برایشون بگم خب بوری یک دنه تایم ضایع نشته باشه بریزو کسته ما برایشون یک معلومات دیگه میرم معلومات کسته درباره ازی است که اینی خارای زی درختا کسته اینی تو ایم خو شکل زی رنگی چیزا وریه دیگه ازی گلگلاب بریه نه این شما خبرن که گلگلاب از خود یک ناجوری داره خاص طور پر اینیر کسته مو برد شموگی بس من این برد زی کسته یک تایپی انفکشن کسته مای بس اینی خار که فرم سالت اونایی که قد گلگلاب که کار نه این خار که دستاش که سولاخ منه استرویز سولاخ که متو بکتریال انفکشن که نرمالی گلگلاب را انفکت منه او که بلیزو که مای او تایپ بکتریا کسته ما میخوایم دوباره زو کسته بگم اینجا نام شما کسته شما شاید بینگرن نام زو است اسپوروترکس شنکای کسته و زو یک تایپ ناجوری مونده نام اسپوروترکوسیس کسته یعنی اسپوروترکوسیس کسته شما خودون چون کسته میتونن سرچ کنید مزید معلومات دوباره زو تاوما میگیره تو کسته او خو نرمالی سکین را متک سولاخ نه متک اگر جلد تر سولاخ کت بس خار دیگه خار اگر دیپ رافت تیشویی کی یا تای سکین تو استورم میتونه کسته انفکت کنه لیکن بعض اوقات بسیار سیریس میشن تو تا ما کسته برایشم نوٹس لکای کردم که اگر انفکشن ازو کی پهلاوش نه میتونه انفکشن ازو د لنگز تو بوره کسته یعنی د شیشه کسته یا او کسته میتونه استغان اون جوینتس کی بندار مگی یا حتی که میتونه کسته سنترال نروس سیستم ترم کسته انفکت کنه دیگه نمسته ریزه معلوماتی دیگه بود که ما خواستم خودش شیر کنم امید دارم دوستا کسته خوش شما اومده باشه تشکر